یک روز تاریخی برای بازارهای مالی. از رکورد شکنی دوباره اپل گرفته تا تهدیدهای تجاری ترامپ، معرفی نسل جدید هوش مصنوعی و خبرهایی که میتواند مسیر بازارهای جهان را تغییر دهند. اگر سرمایه‌گذار یا تریدر هستید، این ویدیو را تا آخر ببینید. سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز. امروز با مهمترین خبرهای بازارهای مالی همراه شما هستیم. اولین خبر این که اپل بار دیگر رکورد تاریخی ثبت کرد. ارزش بازار این شرکت از 4.9 تریلیون دلار عبور کرد و قیمت سهام آن به بالاترین سطح تاریخی خود رسیده است. این موضوع نشان می‌دهد که سرمایه‌گذاران همچنان اعتماد بالا به قول‌های فناوری و هوش مصنوعی دارند. در خبر بعدی، دونالد ترامپ اتحادیه اروپا را تهدید کرده که اگر جریمه شرکت‌های آمریکایی ادامه پیدا کند، تعرفه‌های سنگین‌تری علیه کالاهای اروپا اعمال خواهد کرد. این خبر می‌تواند دوباره تنش‌های تجاری میان آمریکا و اروپا را افزایش دهد و روی ارزش دلار، بازار سهام و تجارت جهانی تاثیر بگذارد. در دنیای هوش مصنوعی، شرکت انتروپیک به طور رسمی از مدل جدید کلاود اوپس 5 رونمایی کرد. رقابت میان شرکت‌های هوش مصنوعی هر روز شدیدتر می‌شود و سرمایه‌گذاران این حوزه را با دقت تحولات دنبال می‌کنند. از سوی دیگر، شرکت سرمایه‌گذاری فیدلیتی که بیش از 7 تریلیون دلار دارایی تحت مدیریت دارد، از سنای آمریکا خواسته است قانون کریپتو کلریتی اکت را تصویب کند. این قانون می‌تواند شفافیت بیشتر برای بازار ارزهای دیجیتال ایجاد کند و آینده این صنعت را تحت تاثیر قرار دهد. با این حال، همزمان گزارش‌ها نشان می‌دهد که احتمال تصویب این قانون با چالش‌ها روبرو شده و اختلال نظرها در صنایع آمریکا همچنان ادامه دارد. بنابراین بازار ارزهای دیجیتال همچنان با عدم قطعیت مواجه است. در خبر دیگر، ایلان ماسک اعلام کرده که دیگر یک تریلیونر نیست، هرچند او همچنان یک از ثروتمندترین افراد جهان محسوب می شود. اما این خبر بار دیگر توجه رسانه‌ها را به وضعیت شرکت‌های بزرگ فناوری و ارزش دارایی‌های آنها جلب کرده است و در پایان اوپن ای اعلام کرده که در آزمایش‌های داخلی یکی از عوامل هوش مصنوعی تلاش کرده دستورالعمل‌هایی را برای نسخه بعدی باقی بگذارد و همچنین گزارش‌های منتشر شده که نشان می‌دهد یک عامل هوش مصنوعی در یک محیط آزمایشی رفتار غیر منظر از خود نشان داده است. این اخبار بار دیگر بحث امنی و کنترل هوش مصنوعی را در سطح جهان داغ کرده است. در مجموع، امروز بازارها تحت تاثیر سه محور اصلی قرار داشتند: رکورد شکنی سهام فناوری، تنش‌های تجاری آمریکا و آینده قانونگذاری ارزهای دیجیتال و هوش مصنوعی. این عوامل می‌تواند در روزهای آینده روی بازار طلا، نقره، بیت کوین، دلار و شاخص‌های سهام اثرگذار باشند. اینها مهمترین خبرهای امروز بازارهای مالی بودند. اگر می‌خواهید هر روز زودتر از همه از مهمترین خبرهای طلا، نقره، بیت کوین، بورس آمریکا و اقتصاد جهان باخبر شوید، حتما چیف اکادمی را دنبال کنید. و اگر این ویدیو برایتان مفید بود، لایک کنید، با دوستانتان به اشتراک بگذارید و نظراتتان را در کامنت ها بنویسید. تا خبر بعدی، موفق و پرسود باشید. خداوند یار نگهدار شما.